درود به همه دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. آرش عطار هستم از کانال یوتیوب آکادمی آرش. در ادامه آموزش انیمیشن سازی با نرم افزار ادوبی انیمیت، تو این ویدیو طراحی درها و همچنین باز و بسته کردن درها در انیمیشن رو به شما آموزش میدم. فقط اگه تا حالا عضو کانال من نشدید، همین الان به زیر ویدیو دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید تا ویدیوهای آینده منو از دست ندید. خب در ابتدا میخوایم بیایم و در رو طراحی بکنیم، اما در ما نیاز به دیوار هم داره و یک زمین هم باید طراحی بکنم. ابتدا من میام رکتانگل رو اینجا انتخاب میکنم، زوم رو در حالت 75% اینجا قرار میدم تا دورتر بشم. یک رنگی رو برای زمین انتخاب میکنم، یک رنگ تقریبا تیره باشه. مثلا این رنگ رو انتخاب میکنم برای زمین و به این صورت یک مستطیل ایجاد میکنم تا تمام کادر دوربین منو بپوشونه به این صورت و اینو قفل میکنم. میام یک لایه دیگه ایجاد میکنم برای دیوار، رکتانگل رو دوباره انتخاب میکنم، از بخش طول میام و رنگش رو اینجا دوباره تغییر میدم، این رنگ رو برای دیوار انتخاب میکنم و دوباره از اینجا هم یک دیوار به این صورت ایجاد میکنم. مثلا اینجا تقریبا مناسب است. حالا دوستان نکته‌ای که خیلی مهم هست، چون میخوایم بیایم و در رو ایجاد بکنیم، وقتی که دیوار رو ایجاد کردید و با ابزار فری ترانسفورم دیوار رو انتخاب کردید، وقتی یک بار کلیک میکنید فقط بعد اینجا فیل رو به شما نمایش بده. وقتی اینجا یک بار دیگه یا دبل کلیک بکنید میبینید که استروک هم اینجا به شما نمایش میده. حالا دلیلش چیه؟ چون وقتی که شکل ما در حالت آبجکت باشه، همون اول میاد فیل و استروک رو به شما نشون میده، اما ما حتما میخوایم وقتی که کلیک میکنیم فقط فیل رو به ما نشون بده تا بتونیم در رو از توی دیوار ایجاد کنیم. ببین من اگه اینو یک بار دیگه دلیت بکنم دیوار رو و رکتانگل رو انتخاب کنم، گزینه آبجکت دراوینگ مود رو بزنم و اینجا یک مستطیل ایجاد کنم، کلیک بکنم روش یک بار، استروک و فیل رو به من نشون میده. ما در این حالت نمیتونیم در رو ایجاد بکنیم. پس من میام اینو انتخاب میکنم و دلیت میکنم و دوباره رکتانگل رو انتخاب میکنم، این گزینه رو دوباره میزنم تا وقتی که دیوار رو ایجاد میکنم به این صورت و یک بار با فری ترانسفورم روش کلیک میکنم فقط فیل رو به من نشون بده تا بتونم در رو ایجاد بکنم. این نکته خیلی مهمی بود. حالا میام اینجا دوستان این قسمت رو حالت فیت قرار میدم. در همین لایه دیوار که هستم دوستان میام و دوباره رکتانگل رو انتخاب میکنم و یک مستطیل برای در ایجاد میکنم، مثلا به همین شکل. حالا میتونید در رو بزرگتر بگیرید یا در رو کوچیک‌تر بگیرید، مثلا یک در به همین اندازه برای من مناسبه. فعلا میخوام دیوار رو واقعا توش رو خالی بکنم. پس من الان یک مستطیل کشیدم، الان میام با فری ترانسفورم یک بار اینجا کلیک میکنم، فیل انتخاب میشه، دبل کلیک بکنم، فیل و استروک انتخاب میشن. دوستان اینا که میگم بسیار مهم هستن. حالا اگر در رو به سمت پایین بکشم ببینید که دیوار حالت برش براش ایجاد میشه و ما هم در رو ایجاد کردیم و هم دیوار رو برش دادیم به این صورت. حالا همین در رو دوستان که هم استروکش انتخاب هست هم فیلش رو کنترل ایکس میزنم تا برش دارم و بیام در لایه جدید که لایه 3 مون است کنترل وی بزنم تا در دوباره به این صورت برای ما اینجا قرار بگیره. حالا برای اینکه هر بار کلیک میکنیم هم استروک و فیل برای در انتخاب بشن، کنترل زد بزنم، دوبار کلیک میکنم و تبدیلش میکنم به آبجکت. این گزینه رو میزنم و الان هر بار کلیک بکنم هم استروک و هم فیلش انتخاب میشه. خب اینو که انتخاب کنم رنگ درم بذارید تغییر بدیم، یک رنگ دیگر رو برای در انتخاب میکنم، مثلا این رنگ مناسب هست. بذارید اینجا بنویسم دور که بدونی مربوط به در هست و اینجا کلیک میکنم. حالا میام و در رو دقیقاً در جایی که خالی شده میخوام قرار بدم. خب ما در رو بزرگتر گرفتیم دیگه، بذارید مقدار اینجا زوم بکنم تا مشخص تر باشه. میام از اینجا با فری ترانسفورم آلت رو نگه میدارم و به این صورت تا اینجا میکشم تا دیوار و در یک راستا به این صورت قرار بگیرم. اینجا هم دکمه آلت رو نگه میدارم و اینا رو با هم هماهنگ میکنم که کامل در و دیوار در یک راستا قرار بگیره. حالا تو همین لایه که هستم میام و با استفاده از شکل بیزی بذارین لایه دوستان دیوارم فعلا قفل بکنیم که دیگه حرکت نکنه. با همین شکل بیزی میام و
روی لایه در یک بیزی به این صورت ایجاد میکنم. به این شکل انتخابش میکنم، تبدیلش میکنم به آبجکت و در این قسمت قرارش میدم رنگش رو مقدار تغییر هم بدیم به این صورت و اینم یه مقدار کوچیک‌تر میکنم و اینو اینجا قرار میدم به عنوان دستگیره در. تقریبا اینجا برای من مناسب هست. حالا هم در هم دستگیره رو با هم انتخاب میکنم دوستان. توی یه لایه هستن تبدیلشون میکنم به یک آبجکت یا به هم مرتبط بشن و اگه در رو حرکت دادم دستگیرم حرکت بکنه. خب الان دوستان ما در رو طراحی کردیم. حالا بذارید بریم سراغ لایه ها. میام اینجا توی لایه ها به این صورت این مقدار فریم ایجاد میکنم. فریم ها رو انتخاب میکنم و اینسرت فریم رو میذارم تا فریم ها به این صورت برای من ایجاد بشن. در فریم 10 قرار میگیرم، کلیک میکنم، اینسرت کی فریم میذارم، یک کی فریم برای در ایجاد میکنم و در فریم 15 یا 20 هم میام و یک کی فریم ایجاد میکنم. در واقع هر چقدر میخواین در سریعتر باز و بسته بشه میتونید تعداد فریم ها رو کمتر بکنید. مثلا من در فریم 20 میام و اینسرت کی فریم رو میذارم تا یک کی فریم دیگه هم اینجا برای من ایجاد بشه. حالا در فریم 20 که هستم، در واقع لغزنده رو در فریم 20 قرار دادم، میام و در رو انتخاب میکنم. از این گوشه دوستان کنترل و شیفت رو میگیرم و اینو یه مقدار بزرگتر میکنم به این صورت. تقریبا اینجا برای من مناسب هست. پس اینجا مقدار در از این گوشه بزرگتر میشه. دوباره با ابزار فری ترانسفورم انتخابش میکنم در رو و نقطه مرکزی رو در اینجا قرار میدم. نقطه مرکزی مربوط به در رو. وقتی که این کار رو انجام دادم میام از این گوشه دقت کنید و به این صورت در رو باز میکنم به این شکل. حالا دوستان وقتی در داره باز میشه حالت یک خط داره و انگار هیچ ضخامتی نداره. پس من میام اینجا یک لایه دیگه هم ایجاد میکنم. میام و دوباره اینجا رکتنگل رو انتخاب میکنم. یه مقدار زوم رو کمتر بکنم. در اینجا رکتنگل رو دوباره انتخاب میکنم. از این بالا یک رکتنگل به این شکل ایجاد میکنم به این صورت. حالا با ابزار زوم میام بالا اینجا زوم میکنم ببینم که به چه شکل هست. انتخابش میکنم اینم که در یک راستا باشه. دوستان حتما اینجا دبل کلیک بکنید، تبدیلش کنید به یک آبجکت تا استروک و رنگ داخلیش با هم حرکت بکنه. اینجا تقریبا در یک راستا قرار گرفتن، مناسب هست. میام و پایینتر. خب اینجا میبینید که بعد این لبه بیاد پایینتر، دکمه آلت رو نگه میدم و اینجا به اینو پایینتر میدم. اینجا تقریبا مناسب هست، این مقدار هم پایینتر. خب دوباره مقدار دورتر میشم. میام اینجا اینو انتخاب میکنم، این کی فریم که مربوط به این لبه بود که ایجاد کردم، دکمه آلت هم نگه میدارم به این صورت در اینجا قرارش میدم به این صورت. خب الان در اینجا که هستم اینو من میام و انتخابش میکنم با ابزار فری ترانسفورم و اینو در اینجا قرار میدم و با دکمه آلت رو به بالا منتقل میکنم. دوباره یه مقدار هم زوم میکنم. اینجا هم دکمه آلت رو نگه میدم با فری ترانسفورم رو در یک راستا قرار میدم به این صورت و از این لبم همینطور دوباره بیشتر زوم میکنم. اینجا از اینجا آلت رو نگه میدارم و به این صورت اینو میبندم. تقریبا اینجا برای من مناسب است. حالا میام و دوباره دور میشم، روی 75% قرار میدم به این صورت. ببینید الان میام در این فضای خالی کلیک راست میکنم و گزینه کریت شیپ توین رو میزنم و اینجا هم همینطور کلیک راست کریت شیپ توین. به این صورت دوستان میبینید که در باز و بسته میشه به این شکل. پس دوستان ما به همین سادگی تونستیم اینجا در رو باز کنیم. پلی میکنم به این صورت در باز میشه به این شکل. حالا اگه خواستیم دوباره دوستان در رو ببندیم بعد چیکار بکنیم؟ میام از اینجا کلیک چپ رو نگه میدارم، تمام این کی فریم ها رو از اینجا انتخاب میکنم، دکمه آلت رو نگه میدارم و اونجایی که میخوام در باز بشه اینا رو رها میکنم. کلیک چپ رو الان رها میکنم به این صورت تا در اینجا دوباره در باز بشه. یک بار باز میشه و دوباره هم باز میشه. اما برای اینکه این قسمت رو ما ببندیم میام اینجا دوباره من اینا رو انتخاب میکنم، کلیک راست میکنم و گزینه ریورس فریمز رو میزنم. به این صورت اگر پلی بکنم در یه بار باز میشه و دوباره بسته میشه. دوباره تست میکنیم.
باز میشه، یه مقدار صبر میکنه و دوباره بسته میشه. و اگر الان دکمه کنترل و اینتر هم بزنم میبینید که به این صورت و به زیبایی در باز و بسته میشه به این شکل. خب دوستان این ویدیو هم اینجا به پایان میرسه. اگر از این ویدیو لذت بردید حتما ویدیو رو لایک بکنید و اگه تا حالا کانال منو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید. تا ویدیو بعدی فعلا بدرود.